زنگ چند بود؟ 15. چی؟ 15 رو ها. بزن. الان چی داری فیلم میگیری مریم؟ عطا بذار تو کیفتون حالا میرسیم. نمیخوام. مریم دوست دارم. خب من 4 زدم دیگه. خب رفت.
خیلی خوشگلی. چی؟ تو خیلی خوشگلی. میدونم. میدونی؟ بعد از اینجا چی کار کنم؟ میرم خونه‌مون میخوابم. من چی کار کنم؟ تو هم برو خونه‌تون بخواب دیگه.